سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 26 فوریه 2026 هستش. خدمت شما عرض شود که و روز پنجشنبه هست و ما طبق معمول می‌خوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم. من دیروز هم لایف ترید رو ویدیو گرفتم اما متاسفانه ویدیوش خراب شد و اینکه خیلی با لگ شدید ضبط شده بود. حالا نمیدونم مشکلش چی بود، ولی در هر صورت ما دیروز معاملات هم داشتیم، ولی بازار خیلی بازار کم سرعت و اذیت کننده ای بود که فکر میکنم حدود 4-5 تا معامله گرفتم، 4 تا 5 تا معامله گرفتم که 2 تا معامله هم استاپ خورد، 2 تا معامله هم ریس فری شد و یه معامله سود شد. یعنی در مجموع یر به یر شد دیگه حسابمون. و یه ویدیوی خیلی طولانی هم شد، حدود 1 ساعت و نیم ویدیو شده بود که متاسفانه اصلا خراب شد دیگه. حالا توی بررسی هفتگیمون معاملات رو حتما بررسی میکنیم و میبینیم که چیکار کردیم چیکار نکردیم، بریم ببینیم که بازار به چه صورت حرکت کرده و اینکه کارمون رو شروع بکنیم دیگه. با من همراه باشین. بله خدمتتون عرض شود که میبینید که توی روزانه ماشاءالله قیمت کامل این کندلی که نزول کرده بود رو پوشوند و امروز هم خیلی پرقدرت داره صعود میکنه. فکر میکنم که بخواد سقف‌های بالاتر رو ببینه. الان نزدیک سقف 3 روز پیشه که ببینیم که حالا میرسه به این افیجیه که البته پرش هم کرده بود. احتمالاً بخواد این افیجی رو هم کلاً رد بکنه دیگه. کاملا صعودی هست بازار. توی روزانه اومد دقیقاً به کف این رنج، تقریباً رنج قبلی که شکونده بود رسید. البته کامل نه ولی خب به حدودش رسید و دوباره خیلی پرقدرت داره میره بالا و اصلا هیچی هم جلودارش نیست، داره میره بالا. فقط دیروز خیلی روز بیجونی داشت بازار، ولی حرکتش رو توی سشن آسیا و لندن انجام داد و همینطور کیلزون نیویورک و به بورس آمریکا که رسید اصلا دیگه جون نداشت و حالا نگاه میکنیم که چجوری حرکت کرده. توی تایم 4 ساعته میبینیم که این کانال رو کامل شکوند و داره صعود میکنه به سقف لگ مهممون داره میرسه که این لگ واسه ما خیلی مهمه. این سقف خیلی مهم هستش و اگه ردش بکنه احتمال داره که دیگه بره به سقف‌های بالاتر هم برسه. ولی نقدینگی این زیر درست کرده دیگه. احتمال داره که امروز بیاد یه نزولی بکنه بعد بره بالا. اینم باید در نظر بگیریم که احتمالش هستش که بخواد نزولم بکنه، نقدینگی ها رو بگیره بعد حرکت کنه به سمت بالا. خب توی 4 ساعت هم پس میبینیم که به نزدیک سقف لگ رسیدیم و این کانال هم که رد کرده. بریم تایم 1 ساعت هم ببینیم که البته ببینید دیگه اینجا همه افیجی و اینا ساخته دیگه. بذار من افیجی اینجا رو مشخص بکنم. بله اینجا یه افیجی داریم. افیجی پایینتر همشون پر شدن. الان فعلا افیجی که دست نخورده است همینه که من فکر میکنم بخواد به همین اصلا برسه و بره بالا. حالا اگه تا 50% هم که بیاد که احتمالش زیاد هست که تا 50% بیاد، یعنی تا این سقف قبلی دوباره بیاد و بره بالا. بریم تایم 1 ساعتمون. بله این سقفی هستش که تو همون 4 ساعت هم مشخص کردیم. این لگ الان واسه ما خیلی مهمه چون POS تشکیل داده. اینجا افیجی ساخت. البته الان یه افیجی کوچیکم اینجا هم ساخته که میتونه تعیین کننده باشه، ولی من این 2 تا افیجی رو یکی حساب کردم که ببینیم دیگه کلا نقدینگی داره اینجا. من فکر میکنم از همینجاها بیاد بعد بره بالا چون اینجاها دیگه نقدینگیاشو تقریبا مصرف کرده، مگه اینکه بخواد خیلی کامل دیگه اصلا کلا بخواد بیاد پایین که بعید میدونم. با این قدرتی که داره احتمال داره که اگرم بخواد بیاد پایین باید بره بالا، نقدینگی رو برداره و بیاد پایین چون اینجاها کامل نقدینگی هست. میبینین حتی این افیجی 1 ساعته که ما چند روز پیش مشخصش کردیم که دست نخورده بود همچنان دست نخورده است و احتمالش هست که بخواد بهش برسه و یه نزولی بکنه. میریم تایم 15 دقیقه رو ببینیم. من اینو درستش بکنم. خب دقیقا من این نقاط رو مشخص کردم. ببینید چقدر نقدینگی و افیجی داره اینجا.
این سقف مهم بوده که خیلی پرقدرت شکوندتش. احتمال داره که به یه حمایت تبدیل شده باشه که بخواد بیاد اینجا. ببینید الان این تا بخواد که بازارم باز بشه احتمال داره که این مووینگ اوریج هم برسه یه جورایی همپوشانی پیدا میکنن با هم. ولی سقف مهمی بوده، ردش کرده، میتونه که بیاد پایین دوباره بره بالا. خیلی قشنگ میبینید که اینجا عدد روندم هست 49700 که چندین بارم خواسته ردش بکنه نتونسته. میبینین چند بار خواسته که این 49700 رد بکنه و خیلی پرقدرت پرتاب شده پایین. اینجا که مخصوصا چه پرتاب بزرگی هم شده به سمت پایین. احتمال داره که این با این قدرت که عزمشو جذب کرده خیلی پرقدرت بخواد بشکنتش. برای همین بازار احتمال داره با قدرت باز بشه، چون میخواد اینو محکم بشکنتش باید قدرت زیادی داشته باشه. خب من نقاط رو مشخص کردم. ببینیم که تایم 5 دقیقه‌مون چی داریم. خب بریم اول معاملات پریروز. هم چقدر روز قشنگی بود، ولی من خیلی بد کار کردم، به پلنم عمل نکردم و نقاطی که مشخص کردم چقدر قشنگ بهش عکس العمل نشون داد. اما من خیلی ارق به این داشتم که نزول میخواد بکنه و اصلا کار خودم رو خراب کردم. من اینجا که دیدم دقیقاً معامله اولم به پلنم عمل کردم، زیر کف فروختم اما اومد بالا استاپ من رو زد. اینجا دیگه من باید وارد معامله خرید می شدم، اما هر دفعه هی معامله فروش زدم و 3 تا معامله زرده داشتم پریروز. ولی بازار ببینید چقدر قشنگ اومد نقدینگی رو برداشت رفت بالا. خیلی بازار ساده ای بود، اصلا نه نوسان خاصی زد نه تقصیر خودم بود دیگه. ببینید این باگ هایی هستش که بعد توی آزمون و خطاها رفعش کرد. ببینید چقدر قشنگ اومد نقدینگی رو برداشت و رفت بالا. در صورت دیروز هم خیلی نوسان داشت. من این کف رو مشخص کرده بودم. بله دیروز من این کف رو مشخص کرده بودم که این کف رو که شکوند من وارد فروش شدم، اومد بالا استاپ هم رو زد. بعد وارد معامله معکوسش شدم، خدمت شما شد رفت بالا و به تیپی من نرسید. من ریسفیری کردم چون نوسان داشت، اومد ریسفیری منو زد. دوباره وقتی که این کف رو شکوند، البته من آپدیت کردم، اومدم این کف رو مشخص کردم که این کف رو تقریبا شکوند، من وارد فروش شدم، دوباره رفت پایین، دیدم خیلی نوسان داره، ریسفیری کردم، ریسفیری من خورد، قیمت دوباره اومد اینجا. من اینجا رو مشخص کردم، این کف رو دیدم که داره میاد بشکنتش، یعنی شیکون تا اینجاها که اومد. من خدمتتون عرض شد که وارد فروش شدم که قیمت خیلی پرسرعت اومد استاپ من رو زد. استاپ هم رو که زد من دیگه شد 2 تا معامله ریسفیری، 2 تا معامله ضررده دیگه. دیدم که اومد بالا، من وارد معامله معکوس شدم و تا تیپی 2 گرفتم دیگه دیروز و معاملات دیروز هم شد یر به یر، سر به سر شد. خب ببینیم که امروز چطور میتونیم کارمون رو انجام بدیم. این که کف روز هست، خب میتونه مهم باشه برای ما. این همون سقف دیروز هستش که من خدمتتون عرض کردم، میتونه نقطه مهمی باشه که اگه بخواد حرکت کنه احتمال داره که بخواد بیاد پایین بعد بره سمت بالا، میتونه هم که اصلا یه تیکه بره بالا. فعلا اصلا سقف خاصی مشخص نکرده. 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه و ما همچنان منتظریم که ببینیم سقف مهمی میتونیم داشته باشیم. فعلا سقف نداره و همینجوری داره میره بالا و من میام از قبل استفاده میکنم و این سقفی که اینجا دارم رو، این سقف میتونه سقف مهمی باشه که حالا نزدیکش هم هست. ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه، ببینیم آیا میخواد بشکنتش یا اینکه میخواد بریزه. خب من نقاط رو مشخص کردم. ببینید نقدینگی این زیر زیاد داریم، احتمال داره که بخواد بیاد نقدینگی ها رو برداره و بعد بره بالا، ولی خیلی مواقع هم هست که اصلا انقدر سرعتش زیاده که میره بالا. ببینید اخبارمون چی داشتیم؟ بله اخبار مدعیان بیکاری رو داشتیم
که به نفع دلار و همچنین میتونه که به نفع داو جونز باشه. فعلا منتظر میمونیم دیگه، ببینیم که بازار میخواد باز بشه چیکار میخواد بکنه دیگه، ببینیم به چه صورت میخواد حرکت کنه. من فعلا استاپ میکنم ویدیو رو که طولانی نشه. با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. بله، خدمتتون عرض شود که حدود 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. داره خیلی پرقدرت حرکت میکنه، خودشو داره به سقف میرسونه. سقف مهمی هست، باید دید که ریاکتش چی میتونه باشه. بله 10 ثانیه دیگه ببینیم که خیلی پر انرژی بازار. بله این همون اصلاحیه که من میگم. ببینیم چی کار میکنه با این سقف. خیلی پرقدرته. البته سقف خیلی قویه اینجا، 2 بار خیلی پرقدرت پرتش کرده به سمت پایین. باید دید که چجوری میتونه ردش بکنه. یا اصلا میتونه ردش بکنه. حساس هست، میبینین اجازه بهش نمیده چون بازار خیلی سعودی هست. من روی این سقف فعلا اصلا نزول فکر نمی کنم. وای میسم اصلاحش بکنه، روی خریدش بخوام انجام بدم. اگرم که پرقدرت بشکنه که شانسمون امتحان میکنیم دیگه. امروز هم خیلی حرکت کرد تو تایم لندن. میتونه مثل دیروز بازی در بیاره. دیروز هم نکنیم دقیقا هم اینجا تو این سقفه اینجا چقدر بازی کرد. خب آماده میشیم. من وارد این معامله خرید شدم علل حساب تا ببینیم که بازار میخواد چجوری عمل بکنه. امیدوارم که پرسرعت نیاد پایین و 1 دقیقمون هم در نظر میگیریم. اینجا سقف مهمیه، اینجا نقدینگی زیاده، احتمال داره که بخواد پرتش کنه به سمت پایین. احتمال داره که ما استاپمون بخوره. چون 1 دقیقمون هم ور شده، تیپی 2 رو میذاریم. این افیجی گیر کرده توی 1 ساعته. بعد دید که چجوری ردش میکنه. فکر میکنم بتونه ردش کنه. قدرت بازار بسیار زیاده، میخواد برسه به این سقف. خب حالا کامل رسید به تیپی 1 و حالا تقریبا ردش کرد. ببینیم تیپی 2 ما رو میبینه. بله میریم برای تاچ شدن. اگر که یه همت دیگه بکنه و بله امروز هم خدا رو شکر بازار جذابی بود و تونستیم که معامله خوبی رو بگیریم و سودمون رو امروز از بازار بگیریم. بازار مشخص بود، پرقدرت بود، ولی نقطه ورود و خروج ما تقریبا بهینه بود دیگه. الان توی تایم بالاتر که نگاه بکنی، ما الان نکنیم دقیقا رسید به این اوردر بلاک اینجا، به این نقطه حساس و ما خارج شدیم دیگه. ولی خب خیلی بازار قدرتش زیاده، احتمال دارم که بکنه بره بالا. قدرتش زیاده، ولی ما کار امروزمون رو کردیم و دیگه ما بقیش نوش جون هر کسی که بتونه بگیره. بله معامله امروزمون هم دیدین که به ثمر نشست و تونستیم که سودمون رو بگیریم امروز از بازار و اینکه بازار خیلی پرقدرت بود و تقریبا به موقع جواب ما رو داد. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.